ارجمند شبکه 3 همراهان برنامه فوتبال برتر، سلام، شبتون بخیر باشه. در خدمتتون هستیم با پخش زنده دیداری مهم از هفته دوم رقابت‌های لیگ برتر، تقابل پرسپولیس تهران و استقلال خوزستان در ورزشگاه شهدای شهر قدس. سلام و خسته نباشتم دارم به همه دوستان و همکاران عزیزم در استودیوی برنامه فوتبال برتر. حافظ کاظم‌زاده از آقا محمد نصرتی که راجع به مسابقه و اتفاقات اون صحبت کردن و بریم ببینیم که چه اتفاقاتی در زمین و مسابقه رخ خواهد داد. به قضاوت آقای حسن اکرمی، بازیکنان پرسپولیس بازی رو آغاز میکنن و اونا اومدن برای اینکه یه سه امتیاز شیرین رو به هوادارانشون هدیه بدن و اضافه بشن به جمع تیم‌های 6 امتیازی بالای جدول تا از همین ابتدای لیگ خودشون رو به عنوان یه مدعی کسب عنوان قهرمانی بتونن معرفی بکنن. ولی خوب توپو در آورد از مقابل بازیکن استقلال خوزستان. یه فرار از ایدی، فرصت ارسال رو داره برای پرسپولیس، میفرسته کوتاه روی زمین، موقعیت علیپور رو به بیرون و این ضربه درون دروازه توپ قرار میگیره. گل برای پرسپولیس. محمد خدابندلو بازیکن محبوب پرسپولیسی ها خیلی زود دروازه حریف رو باز میکنه و در 6مین دقیقه مسابقه پرسپولیس 1-0 پیش میفته. انگار این فصل پرسپولیسی ها باید به زدن گل های زود هنگام عادت بکنن. اولین حمله جدی باعث جوش و خروش هواداران حاضر در ورزشگاه میشه. کار خوبی که ایدی انجام داد. علیپور خیلی خوب دید خدابندلو رو، یه بغل پای محکم و محمد جواد کیا نتونست مانع از گلزنی محمد خدابندلو بشه. تو بعد از برخورد به دستای محمد جواد کیا برخوردش به تیر افقی دروازه و تبدیل به گل زیبا شد برای پرسپولیس. آنها 1-0 جلو بیفتن. از نماهای مختلف میبینیم گل خدابندلو رو. من هم خوشحالی این بازیکن. یه پرتاب بلند تو برگشت داده میشه، شوتی که به سمت دروازه زده شد و خیلی خوب برمیگردونن پرسپولیسی ها. تو این لحظات تحت فشار قرار گرفتن شاگردان مهدی تارتار. خدابندلو کمک میکنه به خط دفاع تیمش، توپو برمیگردونه، اشتباه کرده بوهمدان، شوت به سمت دروازه و پیام نیازمند توپو در اختیار میگیره. کنانی، پورعلی، مجید ایدی، پاس کوتاه برای علیپور و ضربه‌ای که میزنه و این هم گل